با سلام و درود، آیا ازدواج فامیلی واقعا خطرناکه؟ چنل رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید و برای حمایت از ما فقط کافیه که ویدیو رو لایک کنید. در ادامه با افسیبی همراه باشید. ازدواج فامیلی به معنای ازدواج با اقوام درجه یک یا دوه که در بسیاری از فرهنگا تشویق و در بسیاری دیگر نفی شده. در خانواده های سنتی، ثروتمند و یا اشرافی ازدواج فامیلی تشویق می شده تا ثروت و جایگاه در اون خانواده ها حفظ بشه. اما در بسیاری از فرهنگ ها به دلیل انتقال ژن های وراثتی از ازدواج فامیلی منع می شدند. در شکل گیری یک جنین نسخه های از ژن های مادر و پدر به او انتقال داده میشن. در صورتی که والدین فامیل باشن، احتمال اینکه ژن های معیوبشون مشابه باشه بیشتره و احتمال انتقال ژن های معیوب به فرزند نیز افزایش پیدا میکنه. به طور کلی احتمال تولد نوزادان معیوب در فرزندان والدین فامیل یا زنان مسن بسیار بالاتره. برای مثال یکی از نمونه های ازدواج فامیلی ملکه ویکتوریا و پرنس آلبرت که فامیل بودن و 9 تا فرزند داشتن. ملکه ویکتوریا ناقل بیماری هموفیلی بود و اون را از مادرش به ارث برده بود. در نهایت 6 از فرزندان اونها بر اثر بیماری و خونریزی هایی که بند نمی اومد از دنیا رفتن. اگر اونها به هموفیلی مبتلا نبودن قطعا زنده می موندن. حالا جالبتر اینجا که فراعنه مصر هم از ازدواج فامیلی استقبال میکردن. توتان خامون یا تات از والدین خواهر و برادر متولد شده بود و بررسی ژنتیکی اون نشون میداد که او ناقل ژنهای معدود و متعدد بوده و خودش هم به نقص پاهای کج و کج بودن ستون مهره مبتلا بود. او این ژنهای معیوب رو انتقال داد و به همین دلیل در دربار فراعنه مصر فرعون‌هایی با جمجمه تیز و نقص‌های دیگر نیز وجود داره. شاید همه شما چارلز داروین رو بشناسید. او که خودش درباره تکامل صحبت کرده بود، با دختر عموی خودش ازدواج کرد. اونها 10 تا فرزند داشتن که 3 تای اونها قبل از 11 سالگی از دنیا رفته و 7 تا فرزند دیگه از اونها زنده مونده بودن. خودش به دوستش گفته بود که فرزندان من چندان قوی نیستن. با این حال مشخص نیست چرا با وجود اطلاع از انتقال ژن‌ها به ازدواج فامیلی تن داده بود و با دخترموش ازدواج کرده بود. امیدوارم که از این ویدیو علمی و آموزشی به همراه مثالهاش لذت برده باشید و فراموش نکنید که این ویدیو رو استثناءً برای اطلاع رسانی حتما شیر کنید و برای من توی کامنت ها بنویسید آیا شما حاضرید به خاطر عشق و علاقه خودتون تن به ازدواج فامیلی بدید؟